زنده شدن مردمان بعد از مرگ و جمع شدن آنها برای حساب. در میدان حساب مردم جمع می شوند و حسابات می شود بالای هر یک انسان با همه تفصیلات اعمالش، با اندکترین عملش در هر کجایی که آن را انجام داده باشد، در شب است یا روز است، در تنهایی است، در جمع است، همه اعمالش حاضر کننده انسان حساب و کتاب می شود. بنابراین یوم الحساب، روز حساب نام دارد، روز قیامت، یا یوم الجزا، روز پاداش، زیرا بعد این که حساب می شود مکافات می شود یا مجازات می شود یا گرامی می شود یا خوار و ذلیل می شود. بنابراین روز حساب و یا روز جزا نیز نام دارد. نکته دیگر این که مردم آنجا بعد حساب شدن پراکنده می شوند. گروهی به سوی جنت می رود، گروهی به سوی دوزخ می رود. می تواند از یک عائله باشند، می توانند برادر باشند، می توانند از یک گروه باشند، از یک جماعه باشند، اما آنجا پراکنده می شوند. آنجا بر اساس عمل و اعتقاد مردم پراکنده می شود. گروه جنت می رود، گروه دوزخ می رود.